امروز صبح وقتی از خواب بیدار شدم به خودم گفتم امروز فرق دارد. امروز دوباره شروع میکنم. نه چون همه چیز عالی است، بلکه چون هنوز زنده ام و دلم پر از امید است. جام را برداشتم، نفس عمیق کشیدم و با لبخند گفتم هرچی گذشت الانش بخورم. امروز را از نو میسازم، با نیت خوب، با انرژی تازه. دیگه منتظر فردای بهتر نیستم که صبح دیگه صبح بگویم امروز را انتخاب کردم، با همین نور، با همین قلب ساده. گاهی خوشبختی همین قدر ساده است. صبح پر از آرامش، صبح تازه، چای گرم و دلی که هنوز بلد است سپاسگزاری کنه، با خدا صحبت کنه، از طبیعت شکرگزاری کنه. دوستان اگه خوشتون آمد لطفاً حمایت کنید با کامنت های زیبایتان، با لایک هایتان و با فالویتان.